در بخش اول این درس با تنظیمات نمایش آشنا می‌شویم. زبانه اسلاید شو امکان اجرای این تنظیمات را در اختیار قرار می‌دهد. در بخش استارت اسلاید شو تعیین می‌کنیم که ارائه چگونه آغاز شود. گزینه From Beginning برای شروع از اولین اسلاید، گزینه From Current Slide برای شروع از اسلاید جاری و گزینه Present Online برای نمایش آنلاین انتخاب می‌شوند. اگر روی دکمه کاستوم اسلاید شو کلیک کنیم و سپس گزینه کاستوم شوز را انتخاب کنیم، کادر محاوره‌ای به همین نام ظاهر می شود. با کلیک روی دکمه نیو کادری نمایش داده می شود که در سمت چپ آن اسلایدهای ارائه به همراه یک کادر علامت دیده می شوند. اسلایدهایی که قصد داریم در نمای اسلاید شو نمایش داده شوند را علامت زده روی دکمه اد کلیک می کنیم. اسلایدهای انتخاب شده در کادر سمت راست دیده می شوند و به این ترتیب ما یک نسخه سفارشی ایجاد می کنیم. با کلیک روی دکمه های آپ یا داون ترتیب قرارگیری آنها را تغییر داده یا با کلیک روی دکمه ریموو اسلایدی را از این لیست حذف می کنیم. روی دکمه اوکی کلیک می کنیم. مجدداً به کادر محاوره‌ای کاستوم شوز برمیگردیم. اسلایدهای سفارشی ما تحت نام کاستوم شو 1 در لیست دیده می شوند. به کمک دکمه ادیت می توان اقدام به ویرایش این نسخه سفارشی نمود. دکمه کپی برای ایجاد یک نسخه دیگر از این سفارش و دکمه ریموو برای حذف لیست سفارشی به کار می رود. اگر روی دکمه شو کلیک کنیم، اسلایدهای انتخابی ما در نمای اسلاید شو مشاهده خواهند شد. اگر دوباره روی دکمه کاستوم اسلاید شو کلیک کنیم، نسخه سفارشی ما در لیست دکمه مشاهده خواهد شد. ایجاد نسخه های سفارشی نمایشی برای دسته‌بندی ارائه های طولانی مفید است. به عنوان مثال، فصل‌های مختلف یک تدریس طولانی را می‌توان از یکدیگر جدا کرد. در بخش ستاپ با کلیک روی دکمه ستاپ اسلاید شو، کادر محاوره‌ای ستاپ شو باز می‌شود. در بخش شو تایپ از این کادر، نوع خروجی نمایش تعیین می‌شود. حالت پیشفرض presented by a speaker است که ارائه به وسیله یک سخنران و در حالت تمام صفحه نمایش داده می شود. انتخاب هر یک از گزینه‌های این بخش الگویی است که منجر به فعال یا غیر فعال شدن گزینه‌های بخش‌های مختلف کادر محاوره‌ای ستاپ شو می شود. بخش بعدی شو آپشنز نام دارد. اگر کادر علامت لوپ کانتینیوزلی until escape فعال باشد، ارائه بعد از رسیدن به آخرین اسلاید مجدداً به اسلاید اول باز می‌گردد و این حلقه آنقدر ادامه پیدا می‌کند که کلید اسکیپ از صفحه کلید فشرده شود. اگر کادر علامت Show Without Narration فعال باشد، ارائه بدون صدای ضبط شده سخنران پخش می‌شود. و اگر گزینه Show Without Animation فعال باشد، ارائه بدون جلوه‌های متحرک سازی نمایش داده خواهد شد. اگر کادر علامت Disable Hardware Graphics Acceleration فعال باشد، سخت افزار شتاب دهنده گرافیکی غیر فعال می شود. در کادر مقابل پن کالر رنگ قلم سخنران و در کادر مقابل لیزر پوینتر کالر رنگ اشاره لیزری سخنران تعیین می شود. در ادامه همین آموزش با این دو گزینه بیشتر آشنا می‌شویم. در بخش شو اسلایدز، اسلایدهای شرکت کننده در نمای اسلاید شو تعیین می‌شود. گزینه آل همه اسلایدها را انتخاب می‌کند. گزینه فرام شماره اسلاید شروع تا شماره اسلاید پایانی را تعیین می‌کند و کادر کاستوم شو نسخه سفارشی که به کمک دکمه کاستوم اسلاید شو ساختیم را برای نمایش تعیین می‌کند. در بخش ادوانس اسلایدز، حرکت اسلایدها در نمای اسلاید شو در حالت منوالی، یعنی با کلیک موس و یا در حالت زمانبندی شده تنظیم می‌گردد. در بخش مالتیپل مانیتور، وضعیت نمایش ارائه در حالت چند مانیتوری تنظیم می‌شود. کادر اسلاید شو مانیتور حالت خودکار یا صفحه نمایش اصلی را تعیین می‌کند. اگر گزینه پرایمری مانیتور انتخاب شود، امکان انتخاب تفکیک پذیری در کادر رزولوشن ایجاد می شود.
اگر گزینه Use Presenter View فعال باشد، سخنران یا ارائه دهنده می تواند نمایی را در صفحه نمایش خود مشاهده کند که یادداشت سخنران در آن دیده می شود. اما بینندگان نمای عادی اسلاید شو را در صفحه نمایش یا ویدیو پروژکتور خود خواهند دید. تنظیمات بخش مانیتور از زبانه اسلاید شو نیز مانند همین بخش است. با کلیک روی دکمه اوکی، تنظیمات کادر محاوره‌ای ستاپ شو ثبت می شود. دکمه هاید اسلاید جاری را مخفی می کند. همانطور که مشاهده می کنید، مخفی شدن اسلاید با این علامت نشان داده می شود. با کلیک مجدد روی دکمه هاید، اسلاید آشکار می شود. در انتهای این درس با منوی میانبر نمای اسلاید شو بیشتر آشنا می شویم. برنامه سفارشی نمایش را حذف کرده وارد نمای اسلاید شو می شویم. برای مشاهده گزینه‌های این منو کلیک راست می کنیم. گزینه نکست برای حرکت به اسلاید بعد و گزینه پریویوس برای حرکت به اسلاید قبل است. گزینه لاست ویود آخرین اسلاید دیده شده را فراخوانی می کند. با کلیک روی گزینه سی آل اسلایدز تمام اسلایدها مشاهده شده و ما می توانیم روی اسلاید دلخواه خود کلیک کنیم. به وسیله گزینه زوم می توان بخشی از اسلاید را بزرگ نمایی کرد. اگر گزینه شو پرزنتر ویو را فعال کنیم، نمایی ظاهر می شود که سخنران می تواند ارائه خود را در 2 صفحه نمایش مدیریت کند. به گونه‌ای که در صفحه نمایش مخصوص به خود، اسلاید بعدی را به همراه یادداشت‌های سخنران مشاهده می کند. با انتخاب گزینه هاید پرزنتر ویو به نمای معمولی باز می گردیم. گزینه‌های بلک اسکرین و وایت اسکرین از زیر منوی اسکرین صفحه نمایش را به طور موقت سیاه یا سفید می‌کند. به کمک گزینه لیزر پوینتر اشاره‌گر لیزری فعال می‌شود. گزینه پن قلم را فعال می‌کند. سخنران می‌تواند توضیحات خود را با قلم به صفحه اضافه کند و یا با کشیدن خط روی برخی قسمت‌ها تأکید کند. از هایلایتر نیز به همین منظور استفاده می شود. رنگ قلم با منوی اینک کالر قابل تنظیم است. به وسیله ایریزر خطوط رسم شده را پاک می کنیم. گزینه Erase All Ink on Slide تمام خطوط رسم شده به وسیله سخنران را در اسلاید جاری پاک می کند. اگر هر یک از نشانگرهای لیزری، قلم و یا هایلایت فعال باشند، امکان استفاده از دکمه عملیاتی و ابرپیوندها وجود ندارد. بنابراین برای حرکت از روی اسلاید جاری باید دوباره از زیرگزینه پوینتر آپشن، گزینه ارو آپشنز و سپس یکی از گزینه‌های اتوماتیک یا ویزیبل را انتخاب کنیم. انتخاب گزینه هیدن منجر به پنهان شدن اشاره‌گر موس می‌گردد. گزینه پاوز برای ارائه‌های تمام خودکار فعال شده و اجرای ارائه را به طور موقت متوقف می‌کند. برای راه اندازی مجدد گزینه رزوم را کلیک می‌کنیم. گزینه اند شو نیز اجرای ارائه را پایان می‌دهد.